سلام و شام بخیر دوستای عزیز. این بار هم ما خواستم که راجع به موضوع ترجمه سند تولد نامه را آماده بسازم، نوشته کنم، در اختیار شما قرار بدم. این نامه است، البته ایمیل نیست، چون تاریخ و مکانی که نامه باید نوشته شود و ذکر شده که طرف راست بالا ذکر شده. بیتغف یا موضوعش هم ترجمه سند تولد است. این نامه بسیار متناسب به یک نامه بی‌عینس است و همچنان در امتحان DT-SET چنین یک نامه مکمل است، هم از نگاه محتوا، هم از نگاه درست نویسی، هم از نگاه ظاهری لغات و هم از نگاه شیوه ارتباطی، یعنی بین فرستنده و گیرنده مکمل است. اگر شما این شیوه را در نامه نویسی به کار ببرین، در امتحان بی‌عینس حتما نمره مکمل میگیرین. ما در موضوعات مختلف با استفاده از فرصت نامه آماده می سازم، می نویسم، در خدمت شما قرار میتونم. امیدوار هستم که شما استفاده خوب کرده بتانید. موفق باشین دوستای عزیز.